به نام خدا، علیرضا نصیرلو هستم. سلام عرض میکنم خدمت شما دوستان عزیز. خداوند رو سپاسگزارم که به من کمک کرد تا این فایل رو آماده کنم. امروز میخوام در ادامه فایل هایی که درباره هوش مالی هست و از نقطه نظر آقای وارن بافت هست صحبت کنم. هوش مالی از لحاظ آقای وارن بافت جملات خیلی جالبی داره، جملات کوتاه ولی بسیار پرمغز. من از شخصیت آقای وارن بافت خیلی خوشم میاد. ایشون شخصیتی لاک پشتی داره، نه خرگوشی. لاک پشت مظهر آرام حرکت کردن، پیوسته حرکت کردن و داناییه، ولی خرگوش سریع حرکت میکنه و معمولاً بی فکره. کسایی که خیلی سریع حرکت میکنن، کارهایی رو میخوان انجام بدن، زیاد با فکر اون کارها رو انجام نمیدن و نتیجه اعمالشون نتیجه اعمال خوبی نیست. آقای وارن بافت هر از گاهی وارد صحنه میشه، یک جمله میگه و میره، ولی درباره این جملهش میشه ساعتها صحبت کرد، میشه ساعتها بحث کرد، میشه به عنوان یه فکر، یه باور مدتها و سالها باهاش زندگی کرد و در هوش مالی و در زندگی شخصی و مالی ازش استفاده های خیلی بزرگی کرد. یکی از جملات آقای وارن بافت اینه: بیت کوین سراب است. من نه طرفدار بازار کریپتوکارنسی هستم، نه مخالفش هستم. من فقط میخوام نقطه نظرات آقای وارن بافت رو از لحاظ هوش مالی بررسی کنم. اگر میخوایم به جملات آقای وارن بافت پی ببریم، ابتدا باید به شخصیتش دقت کنیم. چه شخصیتی داره؟ از لحاظ مالی چطور حرکت میکنه؟ از لحاظ شخصی چجوری حرکت میکنه؟ آقای وارن بافت چرا میگه من بیت کوین رو قبول ندارم و این بازاریه که یه عاقبت بدی در انتظارش هست و با یه پایان بد تموم میشه؟ به خاطر اینکه ایشون اگر یه سرمایه گذاری رو متوجه نشه، نفهمه و زیر و بمش رو در نیاره، به هیچ عنوان ورود به اون سرمایه گذاری نمی کنه و به خاطر همین کسی سراغ نداره آقای وارن بافت سرمایه گذاری کرده باشه که تو شکست خورده باشه. نقطه نظر آقای وارن بافت درباره سرمایه گذاری ها چیه؟ میگه شما ورود کن به یه شرکت، به یه سرمایه گذاری مثل بیت کوین، ببین کی به وجود آورندش هست. الان میگن سالها قبل فردی به اسم ساتوشی نامی اومده و این رو ساخته. فرد مجهول. سرمایه‌ای که مردم گذاشتن، یعنی یه میزیه، مردم سرمایه گذاشتن روی این میز. اون عده‌ای که در حقیقت نهنگ‌های این میز هستن میبرن بالا، قیمت رو روی قیمت بالا میفروشن و خیلی از خریدارها رو بیچاره میکنن. ببینید دوستان، بازار بیت کوین اینجوریه. اگر 100 میلیارد تومان توی جهان ارزش این بازار باشه، وقتی این بازار بالا بره و نهنگ ها و اون کسانی که زودتر توی بازار 30,000 دلار 60,000 دلار فروش کردن میاد پایین، اون 100 میلیارد تومان پول هست، ولی مثلا 60 میلیارد تومانش میره به جیب اون نهنگ ها و اون سرمایه اون افرادی که گذاشتن روی اون میز رو بر میداره. دقیقاً میشه این مثال اینجوری گفت: شما میخوای بری، به فرض مثال میخوای بری 20% از سهام شرکت BMW رو بخری. BMW یکی از شرکت‌های معروف جهانه، یکی از برندهای معروفه. اول میری تحقیق میکنی مدیر عامل این شرکت کیه، هیئت مدیرش کیه، بیلان سالهای قبل رو، بیلان مالی شرکت BMW رو از 10 سال قبل بررسی میکنی. انقدر موشکافی میکنی تا بدونی اون 20% از سهام BMW که میخوای بخری آیا به درد بخور هست یا نه. شما میخوای یعنی اگر بدونی مدیر عامل وقت BMW قبلا توی شرکت جنرال موتورز بوده و اون شرکت رو به بدبختی کشونده، اونو به روزگار سیاه نشونده، لحاظ مالی بیچاره کرده، آیا ورود میکنی؟ به هیچ عنوان. شما حتی شاید بری زندگی خصوصی اون فرد رو
بررسی کنی، ببینی لحاظ خانوادگی تو چه مرحله‌ایه، آیا شکست عاطفی خورده، آیا هیئت مدیرشون آدم‌های محکمی هستن، لحاظ عاطفی چجوریان. اینا در سرمایه گذاری هاشون هم تاثیر میذاره دوستان. و آقای وارن بافت تمام این موارد رو بررسی میکنه و میاد و یه جمله روی صحنه میگه بیت کوین سراب است. شما میتونی این جمله آقای وارن بافت رو قبول کنی، میتونی قبول نکنی. خیلی ها من دیدم تو اینترنت جای مختلف آقای وارن بافت رو مسخره میکنن، میگن آقای وارن بافت هم مثل پیرمرد پیرزن ها، مادر بزرگ پدر بزرگ هایی هست که نمیتونیم بهشون توضیح بدیم که این بیت کوین چیه، ولی عاقبتشون رو بریم ببینین. سرمایه گذاری هایی که کردن رو برید ببینید و عاقبت اون سرمایه گذاری ها رو مشاهده کنید. شما تصور کنید یه سرمایه گذاری رو میخواید ورود کنید که شما فقط توی اون سرمایه گذاری برنده هستید و نکات مثبت اون سرمایه گذاری به سمت شما میچربه. من همیشه به دوستانم، به اطرافیانم میگم هر موقع ورود خواستید بکنید به سرمایه گذاری که گفتن شما بیشتر برد میکنید، شک کنید، دارن طمع شما رو میجنبونن. بازار بیت کوین تو این سالها خیلی افت و خیزهای وحشتناکی داشته، به $30,000 رسیده، به $60,000 رسیده، به $60,000 رسید، گفتن به $100,000 میرسه و داره افت شدیدی رو تجربه میکنه. و ببینید وقتی افرادی میان به شما میگن شما بیا 1 میلیارد تومان تو بذار تو این بازار، من میکنمش 10 میلیارد، آیا شما شک نمی کنی؟ فکر نمی کنی عزیز من مگه میشه یه سرمایه گذاری که داری انجام میدی 1 میلیارد 9 میلیارد تومان سود بده شما فقط سود کنی؟ میشه هم چیزی؟ این امکانش خیلی ضعیفه. پس ازتون میخوام در سرمایه گذاریاتون دقت کنید. سرمایه گذاری بیت کوین یک نمونه از سرمایه گذاریه که باید روش تحقیق کنید و اگر بهش رسیدید که این سرمایه گذاری خطرناکه بهش ورود نکنید. سرمایه گذاری روش ورود کنید که سراب نباشه. اولش رو بدونید، آیندهش رو بدونید و مطمئن و 100% بدونید در اون سرمایه گذاری موفق میشید. در فایل قبلی گفتم آقای وارن بافت میگه من ریسک رو قبول ندارم. ریسک یعنی اطمینان نداشتن به انجام دادن کاری و اطمینان نداشتن به آینده اون کار. یعنی آقای وارن بافت چنان کارهاشو سرمایه گذاریاشو دقیق انجام میده که ریسک دیگه معنا پیدا نمیکنه. یعنی هر ریسک کم ریسک و متوسط ریسک و زیاد ریسک رو بریز بیرون. دیگه ریسک در سرمایه گذاری های آقای وارن بافت معنی پیدا نمیکنه. مواظب بازارهای مالی باشید. بازارهای مالی در جهان خیلی زیاده و شاید خیلی بیشتر از این بشه و مواظب سرمایه گذاریاتون باشید. از اینکه به این فایل توجه کردید بسیار سپاسگزارم. امیدوارم در پناه خداوند سلامت و پرروزی باشید. فعلا خدا نگهدار.